Welcome back to Revelation chapter 1. خب به ادامه بررسی از مکاشفه باب 1 خوش آمدید. We're in verse 11. در آیه 11 هستیم هنوز. And someone has told John to write to these churches. و یک نفر به یوحنا میگه که به این کلیساها بنویس. And that person is described in verses 13 through 16. و این شخص در آیات 13 تا 16 توصیف میشه. So let's read verses 13 through 16 and hear this description. آیات 13 تا 16 رو میخونم. و در میان آن چراغدان‌ها یکی را دیدم که به پسر انسان میمانست. او ردایی بلند بر تن داشت و شالی زرین بر گرد سینه. سر و مویش چون پشم سفید بود، به سفیدی برف، و چشمانش چون آتش مشتعل بود. پاهایش چون برنج تافته بود در کوره گداخته، و صدایش به غرش سیلاب‌های خروشان میمانست. و در دست راستش 7 ستاره داشت و از دهانش شمشیری بران و 2 دم بیرون می آمد و چهرهش چنان خورشید بود در درخشش کاملش. We first noticed that John describes this person like a son of man. پس ابتدا می بینیم که یوحنا این شخص رو کسی مانند پسر انسان توصیف میکنه. In the Gospels, son of man was Jesus's favorite title for himself. در اناجیل عبارت پسر انسان عبارت مورد علاقه عیسی در رابطه با خودش بود. There's a couple of reasons for this. دلایلی برای این موضوع وجود داره. In the days of Jesus, words like Messiah or Son of David were really revolutionary titles. در دوران عیسی عباراتی مثل ماشیح یا پسر داوود عبارات انقلابی بودند. Throughout Israel's history, people would claim to be the Messiah and the new king of Israel and would encourage other people to fight with him against the Romans. در تاریخ یهود، در تاریخ اسرائیل می‌دیدیم که افراد زیادی ظهور کرده بودند که ادعا می‌کردند ما ماشیح موعود هستیم و دیگران را به شورش و جنگ بر علیه روم برمی‌داشتند. And so Jesus is pushing away from this kind of messiahship, this kind of idea. He doesn't want to leave this idea with his disciples. پس به نوعی می‌بینیم که عیسی یک چنین نوع ایده و انگیزه‌ای رو تلاش می‌کنه که شاگردان او به دست نیارن و به این جهت زیاد از عباراتی مثل ماشیح استفاده نمی‌کنه و عبارت مورد علاقه‌اش پسر انسان هست. And there's another reason why Jesus liked this title. دلیل دیگری که عیسی این عنوان رو دوست داره این هست. The Son of Man was not a popular title in the days of the New Testament. عبارت پسر انسان عبارت مشهوری نبود در دوران عهد جدید. And you can see why when you read Daniel chapter 7 verses 9 and 10 and verses 13 and 14. و میتونید دلیل این رو متوجه بشید اگر دانیال باب 7 آیات 9 10 و همینطور آیات 13 و 14 رو مطالعه So let's کنید. go ahead and look there because I want to make the comparison. خب برای اینکه بتونیم این تشابه رو ببینیم و متوجه بشیم همین الان با هم به کتاب دانیال باب 7 میریم و این آیات رو با هم مطالعه میکنیم. دانیال باب 7 ابتدا آیات 9 و 10 رو میخونم. چون مینگریستم تخت‌ها برقرار شد و قدیم الایام جلوس فرمود. جامه او چون برف سپید بود و موی سرش چون پشم پا. عرش او شعله‌های آتش بود و چرخ‌های آن آتش فروزان. نهری از آتش جاری شده از پیش روی او بیرون می آمد. هزاران هزار خدمتش می کردند و کرورها کرور به حضورش ایستاده بودند. دیوان برپا شد و دفترها گشوده گردید. ادامه میدیم در آیات 13 و 14. چون در رویاهای شب می نگریستم دیدم که به ناگاه کسی مانند پسر انسان با ابرهای آسمان می آمد. او نزد قدیم الایام رسید و او را به حضور وی آوردند. حکومت و جلال و پادشاهی به او داده شد تا تمامی قوم‌ها و ملت‌ها و زبان‌ها او را خدمت کنند. حکومت او حکومتی است جاودانه و بی‌زوال و پادشاهی او زایل نخواهد شد.
So John is seeing Christ as the Son of Man who is the Ancient of Days in the book of Daniel. پس یوحنا عیسی مسیح رو همین پسر انسان که اون قدیم الایام هست در کتاب دانیال میبینه. And look how those descriptions compare. و ببینید که چطور میشه این دو توصیف رو با هم مقایسه کرد. The eyes are like flaming fire. چشمانی چون آتش His مشتعل. hair is white. موهای سفید. He has you see this bronze, this purity, all of these things that you see in Daniel, you see in این Revelation. پاکی و رنگ برنزین، تمام این وجه‌ها و تمثیل‌ها و تصاویر رو میتونید در مکاشفه و در دانیال با هم ببینید. You see the strength, the voice, the rushing water. میتونید صدایی رو ببینید که چون غرش آبهای فراوانه. The power, authority, the stars held in his right hand. قدرت، اقتدار، ستاره ها را در دست راست خودش میگیره. The sword, the speaking the word and truth of God. شمشیر و سخن گفتن را در رابطه با حقانیت کلام خدا. Speaking the word and truth of God is also found in a connection to Hebrews chapter 4 verse 12. همینطور این ارتباط به حقانیت کتاب مقدس و کلام خدا رو میتونید در عبرانیان باب 4 آیه 12 ببینید. His face is shining with all this power. صورتی که از این قدرت و اقتدار میدرخشه. He's dressed as a priest who is also, by the way, connected to Hebrews chapter 4 verse 14. پوشش و جامه‌ای که به تن داره شبیه لباس کهانت هست که این هم به عبرانیان باب 4 مربوط میشه. So we're seeing the glory of God in the body of this one who's standing in the middle of the lampstands. پس ما این حضور خدا رو در جسم این شخصی میبینیم که در میانه این چراغدان‌های طلا ایستاده. I want you to go back to verse 11 of Revelation. میخوام در کتاب مکاشفه باب 1 به آیه 11 برگردیم. And he's told, it's interesting, he's told to write what you see. و اینطور میگه که آنچه را که میبینی بنویس. Now, it's a lot easier to write what you hear. خیلی آسانتره وقتی یه چیزی رو میشنوی بنویسی. But John is told to write what he sees. به یوحنا گفته میشه آنچه رو که میبینی بنویس. And that is not an easy thing to do when you're trying to describe heavenly things. و اصلاً کار ساده ای نیست وقتی تلاش میکنی اموری مربوط به آسمان رو توصیف بکنی. John is trying to grab for the greatest vocabulary that he has in order to make these descriptions. تلاش یوحنا باید قاعدتاً این می بوده که بهترین واژگانی رو که میدونسته فکر بکنه دور هم جمع بکنه بنویسه تا بتونه شاید گوشه ای از اون عظمتی رو که مشاهده میکرده رو به تصویر بکشه. He is using a style of literature called apocalyptic literature. و از سبک ادبی به نام آخرت شناسی یا مکاشفه ای استفاده میکنه. So we're going to set Revelation aside for a moment. برای چند دقیقه میخوایم کتاب مکاشفه رو کنار And بگذاریم. we're going to start talking about this topic, apocalyptic literature. و میخوایم برای چند دقیقه راجع به این سبک ادبی با هم صحبت کنیم. Because if you don't understand apocalyptic literature as a style of writing, you cannot understand clearly the book of Revelation. چون اگر متوجه این سبک ادبی و نوشتن در این سبک ادبی مکاشفه ای نشید اصلا نمیتونیم ادامه مکاشفه رو با هم بررسی کنیم. The Bible is a single story of God's involvement in human history. کتاب مقدس یک داستان رو پوشش میده و اون داستان حضور خدا، دخالت خدا در تاریخ بشر. But it's a story using a variety of literary styles. ولی همین داستان مشترک در سبک‌های ادبی متفاوتی بیان شده. The Bible is not written like a systematic theology. کتاب مقدس مثل کتاب الهیات نظاممند نوشته نشده. You do not find a chapter in the Bible on God and then a
chapter in the Bible on Jesus and then another chapter on sin. That's not how it works. نمیتونید مثل کتاب‌های الهیاتی، متن الهیات نظاممند یک بابی، یک فصلی رو در رابطه با خدا پیدا کنید در کتاب مقدس و همینطور فصل دیگری رو در رابطه با شخصیت عیسی مسیح، فصل بعدی در رابطه با موضوع گناه. به این شکل نوشته نشده. God is complex. خدا خیلی پیچیده And so there are many literary styles used to explain him. و از سبک‌های مختلف ادبی برای توصیف این خدای پیچیده استفاده شده. You have poetry and genealogies and narratives. شعر داریم، شجره‌نامه‌ها رو داریم، روایت‌ها داریم. You have parables and you have historical narratives. مثل داریم، روایت‌های تاریخی داریم. You have law, قانون رو، شریعت رو داریم. lament, تثنیه رو داریم. proverbs. امثال داریم. You have the gospels. اناجیل رو You داریم. have letters. نامه‌ها و رسالات And of course you have apocalyptic literature. و همینطور ادبیات مکاشفه و آخرت شناسی رو دارید. And these styles are tied to culture. و این سبک‌های ادبی به شکل خیلی مهم و شدیدی به فرهنگ دوره خودش گره خورده. So for example, the way Iranians write letters is unique to your culture. مثلا طریقی که ایرانی‌ها یک نامه رو می‌نویسن و ارسال می‌کنن در فرهنگ ما به شکل خاص و مشخصی است. So if you see a letter written in your style, it's easy for you to identify that. اگر نامه‌ای رو ببینیم که به سبکی که به اون آشنا هستیم نوشته شده، برای ما تشخیص اون خیلی راحت است. But Japanese poetry like haiku is a little strange, I think, for Iranians. ولی اگر یک متنی از ادبیات ژاپن، مثلا شعر هایکوی ژاپنی به دست ما برسه، خب مشخصه که غریبه هستیم با اون سبک. You know, you're not sure of the rules, and so you miss so much of that richness and the way that it tells its story. به دلیل عدم آشنایی با قوانین اون سبک ادبی، قطعاً بخش زیاد و مهمی از غنا، زیبایی و اهمیت اون محتوا رو از دست خواهیم داد. Let's take some biblical examples. بیایید یه چند تا نمونه کتاب مقدسی ببینیم. Poetry in Psalms. مثلا در مزامیر که سبک شعر هست. So would you take, let's say, Psalm 22, for the rules of understanding Psalm 22, would you use those same rules and apply it to, say, Paul's letters to the Romans? مثلا به عنوان مثال اگر مزامیر 22 رو در نظر بگیریم، آیا اونطوری که این کتاب رو این بخش رو درک و تفسیر میکنیم به همون روش میایم رسالات پولس رو بررسی میکنیم؟ You wouldn't do that. قطعا این کار رو نخواهیم کرد. Because the form of the way the text brings the information matters in how we approach the text. چون جوری سبک و روش، متدی که اون متن اطلاعات رو ارائه میده بسیار مهم و تاثیرگذار و تعیین کننده هست در روشی که ما تفسیر میکنیم اون متن رو. Another example that I'd like to use is pretty common is Genesis 39. یکی دیگه از مثال ها که من خیلی دوست دارم و عموما استفاده میکنم پیدایش 39 هست. The story of Joseph and Potiphar's wife. داستان یوسف و زن فوتیفار هست. And you know the story, Joseph is working in Potiphar's home and his wife is, making some romantic moves to Joseph and Joseph runs away from this temptation. قطعا با این داستان آشنا هستید که یوسف در خانه فوتیفار کار میکرد، خدمت میکرد و همسر فوتیفار سعی میکرد که یوسف رو اغوا بکنه و یوسف از اون موقعیت فرار کرد. And so when we try to think about the meaning of the story, many people use this as a way to talk about moral purity. وقتی به این داستان توجه میکنیم، خیلی ها دوست دارن اون رو به عنوان اخلاقیات پاکی اخلاقی در حقیقت تفسیر کنن. So the purpose of the story is just for us to be sexually pure. پس برای ما تفسیر این بخش از پیدایش 39 این هست که
از گناهان جنسی برحذر باشیم. But really, this is a narrative. در واقع این یک روایت این And so داستان. you should read this story in the bigger picture of what Genesis is trying to tell us. بنابراین بعد این داستان رو در اون تصویر بزرگتری که کل کتاب پیدایش در تلاش هست که به ما منتقل کنه مطالعه کنیم. And in the bigger narrative of the story of the Old Testament. و همینطور بعد از داستان بزرگ کتاب پیدایش در داستان کلی که عهد عتیق تلاش در انتقال اون داره. The beginning of chapter 39 of Genesis and the end of the chapter are about slavery and about how God is equipping Joseph for his big mission, which is to rescue God's people. ابتدای باب 39 و انتهای باب 39 در کتاب پیدایش در رابطه با بردگی هست و اینکه چطور خدا از طریق یوسف عمل خواهد کرد و شرایطی رو مهیا خواهد نمود. And so it's true that Joseph's purity is an important part of the story, but the story is not written just for us to say, hey, we need to fight temptation. درسته که بخش مهمی از داستان و اون بخش پاکی اخلاقی یوسف هست، ولی هدف اصلی از نگارش این فصل و این بخش در کتاب پیدایش این نیستش که ما فقط بر علیه وسوسه بجنگیم. So here's my point. نکته من این هست اینجا. The literary style that the Bible gives to us is a part of how we interpret that material. سبک ادبی که کتاب مقدس به اون سبک، اون بخش خاص نوشته شده بسیار حائز اهمیت در تفسیر ما از اون فصل. So some books of the Bible have a very clear style. برخی از کتاب‌های کتاب مقدس از سبک بسیار واضحی برخوردارند. Judges is a good example of a biblical narrative. به عنوان مثال کتاب داوران نمونه واضحی از سبک روایت و حکایت گونه کتاب But مقدس. some books of the Bible don't have those sharp literature boundaries. اما برخی از کتاب‌های دیگه این حد و مرزهای خیلی واضح ادبی رو به این شکل قابل دیدار و وضوح نداره. The book of Job is a good example. مثلا کتاب ایوب کتاب نمونه خوبی. It starts as a narrative. به عنوان یک روایت و حکایت آغاز میشه. Most of the book uses poetry and speeches, and then it ends in a narrative. ولی بعد میبینیم که به شعر و به گفتگو، به سخنرانی ادامه میابه، تغییر میکنه و در نهایت باز در روایت و حکایت پایان میگیره. So apocalyptic literature is a style that is difficult to define. ادبیات مکاشفه یا آخرت شناسی نوعی دسته از ادبیات هست که تشخیص جزئیات در اون خیلی دشواره. Let's take an example. بیایید یک نمونه رو نگاه. Let's go over to chapter 22. So the last chapter. بیایید در کتاب مکاشفه به باب 22 آخرین باب از کتاب مکاشفه. Verse 19. مکاشفه باب 22 آیه 19 رو بیارید و میخونم Read خدمت. that for us. و اگر کسی از کلام نبوت این کتاب چیزی کم کند، خدا او را از درخت حیات و از شهر مقدس که در این کتاب درباره آنها نوشته شده است بی نصیب خواهد ساخت. Okay, so Revelation calls itself a prophecy. پس خود مکاشفه خودش رو نبوت داره توصیف میکنه. That is very different than the normal styles of prophecy that we get from books like Isaiah or books like Hosea. این شکل از نبوت با اونچه که در کتاب‌های انبیا مثل اشعیا، مثل هوشع می‌بینیم خیلی متفاوته. So I've spent all this time to show you that when we approach Revelation, we approach it in the style of apocalyptic literature. تمام این زمان رو سپری کردیم تا خدمت شما عزیزان تلاش کردم خدمت شما بگم که ما باید این سبک
ادبی آخرت شناسی و مکاشفه ای رو خیلی خوب تلاش کنیم درک کنیم حداقل. And so when we come back for the next session, وقتی برای جلسه بعد I برمیگردیم want to give you 10 guidelines to help you know how to read apocalyptic literature. وقتی برگردیم 10 دستورالعمل رو خدمتتون خواهم داد که کمک میکنه به شما که چطور میتونیم متون مکاشفه ای و آخرت شناسی رو مطالعه کنیم. And I think if you understand these 10 guidelines, it will really help you understand what Revelation is trying to do. و اگر که این 10 روش 10 دستورالعمل رو به خوبی متوجه بشید، امیدوارم که کمک بکنه که درک کنید بهتر کتاب مکاشفه چه پیغامی رو برای ما داره. All right, and that's what we'll do when we return. وقتی برگردیم با همین کار رو انجام خواهیم داد.